جنگ در شرق حلب همچنان ادامه دارد و بر تعداد غیر نظامیانی که این شهر را ترک می‌کنند افزوده می‌شود. نزدیک به 16,000 تن از مناطقی که از کنترل گروه‌های مسلح مخالف درآمده گریخته‌اند. وضعیت انسانی در این منطقه بحرانی است. سازمان ملل نگرانی خود را در این زمینه اعلام کرده و فرانسه نیز خواستار جلسه اضطراری شورای امنیت شده. نه غذایی هست و نه دارویی. ما گرسنه‌ایم و می‌خواهیم از اینجا برویم. نبود امکانات درمانی و کمبود غذا ساکنان محلی را به فرار واداشته. به گزارش تلویزیون دولتی روسیه، ارتش سوریه کنترل شمال شرق حلب را در اختیار گرفته. طی روزهای گذشته ارتش سوریه پیشروی‌های قابل توجهی داشته. بیش از 10 بخش آزاد شده. توان دفاعی مخالفان مسلح تضعیف شده و به همین دلیل غیر نظامیان فرار از شهر را آغاز کردند. با پیشروی ارتش سوریه به پشتیبانی نیروی هوایی روسیه و نیروهای ایرانی در شرق حلب، ساکنان این مناطق به بخش غربی این شهر که در کنترل نیروهای دولتی است یا شمال این منطقه که توسط نیروهای کرد اداره می شود فرار می کنند. این در حالی است که فرستاده سازمان ملل در امور سوریه می گوید معلوم نیست جنگ در این منطقه چقدر طول خواهد کشید. این تصاویر یک کارگاه تولید سلاح و مهمات دستی را نشان می دهد که ارتش سوریه روز دوشنبه پس از آزادسازی منطقه سخور در شرق حلب کشف کرده.